دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستیم. مثل همیشه محمد رضا رو با افتخار در کنار خودمون داریم. به نظر من محمد رضا این قسمت یکی از بهترین قسمتاییه که فکر می‌کنم خیلی طرفدار داشته باشه. نظر تو چیه؟ سلام، عرض ادب. آره، باهات خیلی موافقم. قسمت جذاب و هیجان انگیزی، امیدوارم که آدم‌ها از دیدنش لذت ببرن. آره خب پس من بذار قبل از اینکه بخوایم وارد بحث بشیم یه کلیت داستان رو بگم که اصلا داستان از چه قراری هست و یک تجربه شخصی رو اضافه بکنم و کاملش و قیچی رو بسپارم دست خودت. من فقط بشینم و گوش کنم و لذت ببرم. داستان از این قراره که یک سری نوجوان که دارن با همدیگه تو بازی اینترنتی و تقریبا میشه گفت اول شخص با همدیگه بازی میکنن، یه هکری اون وسط هست که شروع میکنه از طریق همین بازی آنلاین کلیه تجهیزاتی که توی بازی گرفتن و ازشون میگیره و اونا برای اینکه بخواد اون تجهیزات رو دوباره به دست بیارن مجبورن که حرف اون هکر رو گوش بکنن. حالا اون هکر چیکار کرده؟ رفته از دارک وب یک سری خریدایی انجام داده که اینا باید این بسته رو به جاهای مختلف برسونن. حالا کاری نداریم که چه اتفاقاتی میفته. تجربه شخصی بخوام بهتون بگم شاید الان خیلی براشون تعجب باشه که خب برای یه بازی چرا باید آدم عقدشو بده دست یه هکر. تو ناف فرانسه برای یک بازی جی تی ای شاید باورت نشه که 500 یورو میدن که یک ماشین بگیرن که مثلا بگم فقط تو اون بازی این ماشین منه. اصلا باورت میشه 500 یورو بدم برای یه جدی؟ بازی، برای جی تی ای آنلاینی که با هم بازی میکنن. بعد برای کال آف دیوتی من بارها دیدم برای تفنگ‌های متیکی که انجام مثلا میگیرن، اپیکی که میگیرن، چون من خودم بازی میکنم ولی در حد بازی و فانه، نه برای اینکه بخوام حتما رتبه یا رنگ کیو بگیرم، چه هزینه هایی میکنم. و من دیدم هم محمد رضا طرف به خاطر اینکه مثلا هزینه کرده دوستش کمتر هزینه کرده و توی یک بازی اختلاف خوردن همدیگه رو بلاک کردن و الان تو خیابون همو میبینن. اصلا انگار بین مثل دوتا غریبه از کنار هم رد میشن. یعنی اینقدر میتونه یک بازی و خریده و اون فیچرهایی که تو بازی هست برای اون شخصی که بازی میکنه مهم باشه. با این دید حالا متوجه میشیم که یه پسر نوجوان 16 17 ساله اون فشارا، اون بازیه که مثلا تلاش کرده خریده به دست آورده رو یک هکر یه شبه بخواد از بین ببره، چقدر تلاش میکنه که بخواد اون داشته هاشو برگردونه و قطعا میاد دو سه تا بستر هم جابجا میکنه. حالا این بود داستان ما و داستان سریال. منتظر ببینیم که شما چی داری برای ما. من درست چرا خیلی تعجب کردم، کف کردم که این رو گفتی. ولی کن میدونم آدم هایی که دنبال بازی هستن یه بخشی از دنیاشون رو واقعا تو اون بازیه میسازن و خب این هم واسه هکرهای فرصت دیگه. چرا؟ چون که دارایی اونها دارایی دیجیتال میشه طبیعتا و تو هر دستاندازی که بتونی به یک دارایی دیجیتال بکنی برای طرف، حالا یا این دارایی رو من دارم صداتو زیاد میکنم، ببخش. خب اوکی، یا این دارایی رو تأمین بکنی یا این دارایی رو افزایش بدی یا کاهشش بدی، سرقت بکنی، هر چیزی واسه آدم‌های اون جامعه چیزه جذابه. یه روزی ما مثلا فکر می‌کردیم که آدم‌ها بیان واسه این که توی یک بازی یه ماشین داشته باشن انقدر هزینه بکنن. حالا بدی ماجرا چیه؟ بدی ماجرا اینه که موقعی که این قضیه میره سمت دارک وب، میبینی که این قضیه با یک عالمه از جرایم و جرم میتونه آمیخته بشه. امروز هم دیگه دسترسی گرفتن به دارک وب خیلی کار سخت و پیچیده ای نیستش. خیلی از آدم ها امروزه یه دونه تور براوزر نصب میکنن و با تور براوزر شروع میکنن به براوز کردن دارک وب و دنبال مواردی میگردن که احتیاج دارن و شاید خیلی تو محیط لیگال و قانونی نتونن بهش برسن. و حالا یه اتفاق خوب یا بد دیگه هم که افتاده، من اینو قضاوت نمی کنم، امکان پرداخت کردن های دیجیتالی بر اساس کریپتوکارنسی همون تو فراهمه و شما موقعی که یک مورد غیرقانونی رو، شاید یک نیاز غیرقانونی رو شاید داشته باشی، میری اونجا هزینهش رو پرداخت میکنی و اون رو میگیری و ازش بهره برداری میکنی. حالا این تو کامیونیتی که مثلا هکرها هستن
میشه بحث خرید آسیب پذیری، خرید اکسپلویت، خرید دسترسی، خرید اطلاعات. مثلا طرف میره یه جایی رو هک میکنه، مثلا چه می‌دونم شهرداری یه جایی رو میزنه، بعد میاد اطلاعات اون رو توی دارک وب میذاره، میگه آقا قیمتش هم اینقدر، هر کی میخواد بیادشو من بهش میفروشم. یا طرف برمی داره تارگت میگیره اونجا، یعنی میگه که اوکی اگر که کسی تارگت داره تارگتشو به من بده، من مثلا اینقدر پیش پرداخت میگیرم، بعد تارگت رو میزنم و دسترسی بده. طبیعتا بحثای تراست و اینها اونجا هستش و این فرایند هستش، ولی اتفاقی که در واقع توی دارک وب میفته و یه کمی ما رو میتونه برامون خطرناک باشه این هستش که چیزی که ما اینور به عنوان هنجار یا قانون میشناسیم اونجا روش نظارتی نیستش و خیلی راحت میتونه این شکسته بشه. این رو خیلی نمیشه راستش بخوای قضاوت کرد بگی خوبه یا بده، درسته یا غلطه، یا حداقل من نه صلاحیتشو که قطعا ندارم، تو تخصصم هم نیست، ولی از نگاه دیجیتالی خیلی محیط راحتیه که تو بتونی به این دسترسی بگیری. یعنی شما تأمین مواد مخدر، تأمین اسلحه، تأمین دارو، حالا اینها سایدهای یکم پابلیک ترش میشه، سایدهای پرایویت ترش تأمین آسیب پذیری های خاص. مثلا تو میخوای که یه اکانتی روی مثلا اینستاگرام بزنی، یه اکانتی رو توییتر بزنی، طرف میگه اوکی من یه آسیب پذیری دارم، یه اکسپلویت دارم، یا مثلا اکانت رو ازت میگیرم برات میزنم بهت تحویل میدم، یا اون اکسپلویت رو بهت میدم که بری با اون اکسپلویت اتکت رو انجام بدی. خب این محیط کمی خطرناکی. حالا یکی از استفاده های دیگه ای که از این میتونه بکنه اتکر این هستش که بیاد مثل همین داستانی که توی این فیلم هستش، بیاد این رو با موردی که دارایی که واسه یک نوجوان جذابه و هیجان انگیزه ترکیب بکنه. یعنی بگه من میام توی یک گیم دیجیتال یه استی و یه دارایی رو از این طرف میگیرم، میگم اگر میخوای این دارایی رو واقعا من تو این گیم بهت برگردونم، تو راهی نداری جز این که این کار رو برای من انجام بدی. حالا این چیز مختلفیه دیگه، اینو باید از بعدهای مختلف نگاه کرد، ولی اون بعد تکنیکالش این هستش که حتی آسیب پذیری تو گیم ها هم میتونه خطرناک باشه. حالا این یه زمانی یه استی داره برمیداره، یه زمانی طرف میادش یه کوینی رو چیز میکنه، جنریت میکنه. ما توی حملات صنعت مالی و صنعت پرداخت یه حمله‌ای داریم تحت عنوان خلق پول، یعنی تو بری یک جایی بتوانی یک پولی رو خلق کنی. حالا این خلق پوله توی محیط بازی مثلا میشه آقا جونش رو زیاد بکنه، مثلا میشه اون ولیوش و اون اعتبارش و اون چه میدونم ولتش رو زیاد بکنه و با زیاد کردن اون ولته مثلا بتونه بره تجهیز بخره و اینها. در واقع این درگیری امنیت تو کل زندگی ما رو خیلی شامل میشه. دقیقا درست گفتی. من برگردم به اول صحبتات. من چند تا برنامه قبلی در مورد افرادی صحبت کردم که توی یوتیوب فعالیت میکنن، فعالیت متفرقه میکنن، ولی همیشه یک برنامه در مورد دارک وب دارن و اون طرف میگفتش که من برای اینکه وارد دارک وب بشم رفته بودم با ولادیمیر صحبت کردم، دوست روسیش، توی یه هکر روسی تو روسیه، که بعد الان شما توی صحبتات گفتی که آنچنان هم سخت نیست و منم تو اون ویدیو اشاره کردم که آقا با یه تور میتونی شما وارد دارک وب بشی، فقط اینکه اون تو میخوای چی کار بکنی مهمه، وگرنه وارد شدنش که با 2 تا کلیک هم میشه وارد شد. و در مورد قسمت منفی دارک وب هم صحبت کردیم که بله دقیقا این چیزی که میگی هست و به خاطر اون محیط باز بودن و یه مقدار مخفی بودنش، یه مقدار مثلا جستجوی آدم و پیگیری کردن آدم ها سخت داره. ولی سوالی که هست و اکثر مردم میپرسن اینه که دارک وب همیشه اینقدر محیط مخوف و دارکی بوده واقعا، یا مثلا میشه ازش استفاده های خوبی هم کرد؟ مثلا من خودم میدونم که میشه ازش تو مقالاتی که تو دانشگاه هستن بدون سانسور، اخبار بدون سانسور ازش استفاده کرد. به غیر از اینا میشه ازش استفاده دیگه هم کرد که ما همیشه به قسمت سیاه کار نپردازیم، یه قسمت مثلا سفید دارک وب هم بخوایم بهش اشاره بکنیم. ببین من راستشو بخوای استفاده هایی که از دارک وب حالا دارم خودم توی پروژه ها این هستش که مثلا من توی یک پروژه ای احتیاج داشتم که بتونم بایند بکنم شماره ملی و پلاک ماشین و شماره بیمه شو، فکر کنم این 3 تا بودش.
بعد این دیتا رو گشتم رو نت پیدا نکردم. بعد رفتم تو دارک وب دیدم یه بابایی یه سری از این بیمه ها رو زده و دیتاهاشو اونجا گذاشته بود. بعد فری هم گذاشته بود راست رو بخوای، یعنی خیلی خدا خیرش بده. آره آمول منفعه اومده بود به ما کمک کردش. بعد رفتیم آره ما از این استفاده کردیم، یعنی در واقع ما تونستیم با یه کد ملی و فکر کنم با یه کد ملی تونستیم شماره پلاک ماشینش و اون جایی که بیمه کرده بود و فکر کنم ماشینش، حالا یه سه چهار تا از این پارامترها رو کنار همدیگه گذاشتیم در آوردیم و بهره برداری کردیم ازش. اصلا یکی از شاید جاهایی که خیلی از دارک وب استفاده میشه تو بحث اوسینته. اوسینت در واقع میشه اوپن سورس اینتلیجنس یا بالا جمع‌آوری اطلاعات اوپن سورسی که رو نت هست. حالا خیلی وقتا این به محیط اینترنت خالی نمیپردازه، میره روی دارک وب هم دنبال اطلاعات میگرده. با توجه به اینکه ماشاءالله ما ایرانی‌ها همه چیمون خورده روی نته، یکی اون جاهایی که اگر آدم‌ها بخوام برن بگردن یه چیز خاص پیدا بکنن، شاید بگم من استفاده مفیدش میتونه این باشه. ولی با حرفت کاملا موافقم، محیطی هست که اطلاعات کاملا بدون هیچ گونه سانسوری قرار داده میشه، شاید این جمله بهتری باشه. و اینکه ما هم چجوری میخوایم از این دیتا و اطلاعات استفاده بکنیم. یعنی به نظر من یه حالت آینه‌ای داره دارک وب. اینکه اگر ما با نیت و تینت بد بخوایم واردش بشیم، خب قطعا دیتاهای بد میشه ازش به دست آورد. اگر بخوایم با نیت خوب واردش بشیم و هدف خوبی داشته باشیم، مثل کاری که شما کردی توی پروژه‌ات، قطعا میتونید دیتاهایی به دست بیاری که واقعا به نفعته، چون میخوای یه کاری توی پروژه ببری جلو و قطعا اونم سیاه نیست، یه سفیدیه که میخوای یه کاری انجام بدی برای امنیت مردم. و به نظر من دارک وب خیلی نشون میده که ما دقیقا چی کاره میخوایم باشیم توی قسمت فضای مجازی. میدونی مثلا من توی اینستاگرام وقتی که 2-3 تا کلیپ الکی و پرت و بلا رو اگر لایک میکنم، همونو شروع میکنه به من هی ساجست دادن. درسته؟ یعنی که خودم دارم کمک میکنم که محیط اطرافم خراب شه. وگرنه اینستاگرام به خودی خود نشسته که ببین من دارم چی رو نگاه میکنم و همونو بخواد بهم بازگردونه. وقتی هم که شما با یک سری از اطلاعات، حالا شما نوعی ناقص بخوای وارد دارک وب بشی و دنبال این باشی که حالا یه ضرری برسونی به کسی، یک هکی رو یاد بگیری انجام بدی، مطمئنا خودت تو دام یک سری از هکرها میفتی که قبل از اینکه بخوای کسی رو هدف قرار بدی، هدف قرارت بدن. برای همین لازمه که اصلا ما بدونیم که استفاده ما از دارک وب چیه. شاید خود من در 6 ماه گذشته فقط جهت آموزش وارد دارک وب بشم. خود چرا باید اصلا واردش بشم؟ چرا باید سری که درد نمیکنه رو دستمال ببندم؟ شما واردش میشید چون دنبال یک هدف خاص هستی، میدونی. ولی خیلی از اطرافی که مثلا من دارم میبینم، حتی تو یوتیوب، اون دفعه هم گفتم که اصلا انگار مرکز پستشون شده دارک وب. سریع یه ویدیو درست میکنه، بسته پستی از دارک وب، بسته فلان از دارک وب. اصلا میگه میشه به همین راحتی شما انقدر در تماس باشی و هیچکس کارت نداشته باشه. اینا بیشتر من فکر میکنم محمد رضا دارن از اسم دارک وب استفاده میکنن بدون که اصلا بخوام بدونن دارک وب واقعا چی هست و چه اطلاعاتی رو میتونن ازش به دست بیارن برای چه قسمت از ببخشید پروژهشون. حالا از این بحثا که بگذریم، میرسیم به این قسمت که خیلی از کنسول‌های بازی یه سری باگ‌هایی دارن که وقتی که شما شروع میکنید بازی کردن، مخصوصا الان با این شرایطی که دوربین‌های واقعیت مجازی اومده، باعث میشه که همون چیزی که ما ببینیم و اون هکر هم ببینه، اون اطلاعاتی که ما داریم اون هکر هم داشته باشه. خیلی سریع‌تر وارد بازار میشه، میرن میگیرن، استفاده میکنن، کیف میکنن، بدون اینکه متوجه بشن همه اینا میتونه یه زیرو دی اتکی داشته باشن که بعدها تازه صداش در بیاد. و من حتی یادمه یه زمانی داعش استفاده میکرد از کنسول پی اس برای دادن رد و بدل کردن اطلاعاتش. دقیقا به نکته خوبی اشاره کردی. ما موقعی که داریم از کنسول‌های بازی استفاده می‌کنیم، در واقع یک asset دیجیتالی رو داریم به زندگیمون اضافه می‌کنیم که این asset دیجیتال موقعی که به زندگی ما اضافه میشه ممکنه که عامل نفوذ باشه. همین اتفاقی که الان توی لبنان افتاده نشون دهنده اینه که اگر شما در لایه ساپلای چین
موارد امنیتی رو رعایت نکنی ممکنه واسط خیلی خطرناک باشه. در واقع لایه ساپلای چین میشه لایه تأمین کننده تو. من شاید یه مثال خیلی راحت اگر بخوام بزنم، شما هیچ وقت نمیری برای خانوادت یه غذای خیلی ارزون بخری. چرا؟ چون که احتمال میدی آقا اون جایی که داره غذای خیلی ارزون میده از کیفیت مناسب، یه دلیلی بهداشت داره که مناسب ارزونه. آفرین، یه دلیلی داره که خیلی ارزونه. آره. و تو به اون تأمین کننده غذای خیلی ارزون نمیتونی پس اعتماد بکنی. ولی مثلا موقعی که میخوای بری مواد غذایی تأمین بکنی، میری از تأمین کننده تأمین میکنی که از موارد بهداشتی و سلامت اون تأمین کننده اطمینان خاطر داشته باشه. حالا توی زندگی دیجیتال ما هم همینه. موقعی که ما یه سری اسست های اینطوری، یه سری دارایی های اینطوری رو به محیط دیجیتالیمون اضافه میکنیم، با حجم گسترده‌ای که ماشاءالله اینها سنسور و دیتا میتونن از ما بگیرن، کافیه که یک مشکل امنیتی داشته باشن، یا توی سخت افزارشون یا تو نرم افزاری که داره ازش استفاده میشه. این دیگه چیز نیستش، به ما مربوط نمیشه، یعنی فرقی واسه ما نداره. یا تو داری الان، شما نگاه کن یه کنسول بازی به قول شما دوربین داره که این دوربینه یه عالمه دیتا میتونه بده بیرون، میکروفون داره که یه عالمه دیتا میتونه بده بیرون، تو میتونی با اسپیکرش بشنوی و عملا تو رو از وارد یک دنیای دیگه ای میکنه. چرا شما میگی طرف میره مثلا بابت اون ماشینه یه هزینه زیادی میکنه که تو اون گیم داشته باشه؟ به خاطر اینکه زندگی طرف یه بخشش اونجاه و میخواد توی اون زندگی حالش بهتر باشه، پس میره هزینه میکنه این کار میکنه. ولی این کنسول های بازی خودشون میتونن عاملی باشن واسه حملات، حالا یا خود هاردویر کنسول یا گیمی که روی اون کنسول میاد بالا، نحوه پیاده سازیش و غیره. و اگر اونها آسیب پذیری داشته باشن، خب آسیب پذیریشون وحشتناکه دیگه. ببین ما تولید کننده های بزرگ نرم افزارمون مثل مایکروسافت و اوراکل و اینها، هر روز میبینیم که یه سری آسیب پذیری ازشون کشف میشه و بهره برداری میکنه. طبیعتاً گیم هم به عنوان یک نرم افزار میتواند دارای آسیب پذیری باشد و میتوانند اتکرهایی که حالا اسکوپشون، تارگتشون، کیس مورد نظرشون گیمر هستش، از اون بهره برداری بکنن و خدای نکرده واسه ما خطرناک باشه. اصلا محمد رضا، موقعی که یک جمعی یک علاقمندی مشترک داره، قطعا هکر هم اونجا هست. بله. چون وقتی که شما این همه علاقمندی هست، قطعا بازی‌های مختلف هست، آپدیت خیلی کمتر میاد، به خاطر اینکه هی باید آدم‌ها رو راضی نگه داری، هی بهشون فیچرهای اضافه بدی و همه اینا میشه یک مشکل و به نفع اون هکر است که میخواد استفاده کنه. من یه مقاله دقیقا. میخوندم که یک سری از هکرها از طریق وای فای، یعنی اون موجی که سیگنالی که میفرسته توی خونه، تونسته بودن تا 90% نقشه خونه رو به دست بیارن. حالا شما اینو در نظر بگیر، خیلی اصلا جالب بود که تونست خودشون تست کرده بودن. آره. هکرهای کلاه سفید بودن که اومده بودن همچین درست. کاری کرده بودن که موقعی که وای فای توی این خونه است چجوری رفت آمد میکنه، اون قسمتایی که میره برمیگرده مثلا سالن خونه است و خیلی عجیب غریبی بود. شما اینو نگه دار، میاریم قسمت سوم فصل 3 بلک میرور، آینه سیاه، دقیقا بله. از یک آسیب پذیری که توی وبکم کامپیوتر هست، یه قسمت از زندگی خصوصی یک فرد دزدیده میشه و در دارک وب قرار داده میشه و شروع میکنه اون سریال ادامه دادن، یعنی سریال که نیست، اون یه قسمت ادامه دادن که چه کارهایی با اون قربانی انجام میدن و در آخر متوجه میشه که اون یه نفر نبوده، چند نفر رو انداختن به جون همدیگه که یک سری در دارک وب شروع کنن نمایش رو نگاه کردن که بخواد به یه سری سودی برسونه. خب همه ماها میتونیم اینطوری قربانی اینجور داستانا باشیم. همه یک زندگی خصوصی داریم که قطعا برای خودمون مهمه و نمیخوایم برای یک کس دیگه بازپخش بشه و اصلا یه جوره میشه گفت درس پیدا بکنه اطلاعاتش، حالا هر چقدر رتبه بالاتر باشه و حساستر. اینجور بازی‌ها و اینجور گجت ها یه جوره میشه گفتش، به نظر من باید با حساسیت بیشتری ما وارد زندگیمون بکنیم. الان خیلی ها مثلا میگن یه زمان سکندری لایف بود که اصلا بستن سایتشو، انقدر دیدن که وارد زندگی مردم شده و یه خانواده ای اون موقع
به خاطر اینکه خیلی درگیر بازی شده بودم، مثل سیمز بود ولی خیلی واقعی تر. یعنی اصلا شما میتونستی با یکی مثل خودت اونجا تشکیل زندگی بدی و اصلا بری جلو. صدای بچه‌شو متوجه نشده و فکر کرده بود صدای بچه تو بازیه و اون بچه انقدر گریه کرده بود از گرسنگی مرده بود و یه دادگاهی تشکیل شده این بازی و سایتو بستن کلا. ولی حالا اینا اومده جاش. شما هر کیو میبینی برای خودش میخواد یه دونه دوربین واقعیت مجازی بزنه، حالا جدیدن میخواد تو خیابون راه بره، همون چیزی که میبینه رو، همون اخباری که چک میکنه رو بخواد همزمان. خب این کامل یه دیتای کاملیه که انگار یک هکری افتاده تو ظرف عسل، هر چیزی که میخواد بله. در آن واحد داره به دست میاره. و من امیدوارم که مقدار حساسیت مردم تو خرید اینجور چیزا بره بالاتر، چون که معلوم نیست براشون چی پیش بیاد. هر چقدر شل بگیره از اون برم دردسرش بیشتره. کاملا باهات موافقم. در واقع نکس گجت ما احتمالا الان ما گجتی که تقریبا دست همه آدم ها هست گوشی موبایله، ولی من فکر میکنم ما تا سال آینده گجتی که تقریبا همه آدم ها تو دنیا داشته باشن احتمالا گلسه. بله. و کاملا باهات موافقم که این ریسک خیلی ریسک زیاد و وحشتناکی. خب خلاصه اینکه به نظر من یکی از بهترین قسمت ها بود. من خودم خیلی خوشم اومد، چون که واقعا داشتم حس میکردم اون نفراتی که ماشینشون رو تو بازی از دست میدن، اختلافی که توی نیس افتاد و تو مهمونی ها همدیگه رو سلام نمیکردن، اصلا خیلی برام جالب بود. وقتی که این فیلمو میدیدم گفتم واقعا دست رو نقطه حساس جامعه گذاشته بود. میخوام یه جنبندی بکنی از این که اصلا این بازی ها چقدر میتونه بر ما خطرناک باشن، چقدر نمیتونن باشن، اصلا چجوری میتونیم امن بازی بکنیم. دارک وب در نهایت خوبه، بده، باید ازش بترسیم، نباید بترسیم. و اینکه یه جنبندی کلی دیگه. ممنونت میشم. خواهش میکنم. ببین دارک وب با اون نگاهت خیلی موافق ترم که من صلاحیتشو دارم نه تواناییشو دارم که بگم که آقا دارک وب محیط خوبیه یا محیط بدی. من شاید بهتر باشه بگم که دارک وب محیطی است که اطلاعات بدون سانسور قرار داده می شود و قابلیت سوء استفاده خیلی توی این محیط فراهم هستش. و مثلا طور که ما داریم راجع بهش صحبت میکنیم شاید بد نباشه بدونیم که مال نیرو دریایی ارتش آمریکا هستش و محیطیه که با این ساختار هستش دیگه. حالا یکم مثلا سرچ کردن تو شاید متفاوت باشه، سرچ انجیناش متفاوت باشه، دومین بالا آوردن متفاوت باشه، اینجور صحبت. ولی بسته به اینکه با چه نیت و دیدگاهی بریم توش میتونیم ازش بهره برداری بکنیم. در مورد گیم و حالا کنسول های گیم هم من واقعیت هم خودم خیلی آدم گیمری که خیلی که نه اصلا آدم گیمری نیستم. شاید این جمله میشناسم. جمله درست داریم. آره من آخرین گیمی که بازی کرده بودم بازی دلتا فورس بودش. اونم فکر کنم مثلا 2005 2006 بازم بودش من فکر تصویر. کنم میخوای بگی مار نوکیا. نه دلتا فورس رو تجربه داشتم، دوست داشتم بازیشو. فکر کنم 2005 2006 بود بازی میکردم، ولی واقعا من بعد از اون خیلی آدم گیمری نبودم که بگم دنیای گیم چطوریه، به خاطر همین در این زمینه هم خیلی دانش ندارم. ولی موقعی که ما از کنسول های گیم داریم استفاده میکنیم ترجیحمون این باشه که کنسولی رو استفاده بکنیم 4 سرتیفیکیت امنیتی داشته باشه، 4 پچ و آپدیت واسش بیاد. نه اینکه مثلا یه کنسول گیم هندیه که خیلی کنسول گیم ارزونیه خیلی فلانه و اینها بریم ازش استفاده. چرا چون این اسست دیجیتاله که داره به زندگی دیجیتالمون اضافه میشه و اگر مشکلی به وجود بیاد باعث میشه که اختلال توی زندگی دیجیتالی ما به وجود بیاد. من از اون ور توصیه میکنم اگر از گیمی دارید استفاده میکنید خیلی دنبال جیل بریک کردن و روت کردن و اینها روی اون استتون نباشید و سعی کنید لایسنس داشته باشید، لایسنسش آپدیت باشه و بتونید از اون سرویس به درستی استفاده بکنید تا بتونید خلق ارزش بیشتری بکنید. و خلق ارزش که نمی‌کنید، در واقع نگرانی های امنیتیتون کاهش پیدا بکنه. واقعیتش محمد رضا یه سری از بازی ها هست وقتی که شما اکانت رنکش میره بالا این اکانت رو میتونی بفروشی و یک اوضاع اقتصادی ما طوری شده که خود همین حرکت شده یک نوع کار یه جوره میشه گفت. برای همین نمیتونم بگم که همه حساسیت نداشته باشن، ولی اگر تا اونجایی که میتونید یعنی زندگیتون روی بازی نمیچرخه حساسیت روی خرید و فروش و اینجور چیزا نداشته باشین، چون برای امنیت خودتون در وهله اول بهتره، در وهله دوم برای روابط انسانیتون خارج از بازی. خلاصه اینکه
دست در نکنه محمد رضا از اینکه وقت گذاشتی. خواهش میدونم میکنم، بعد از خواهش کلاست میکنم. بود، از صبحم که سر چلوغه و برای مشاوره و اینجور چیزا. بازم ازت ممنونم. من همیشه خوشحال میشم از اینکه باهات صحبت میکنم و از صحبتات استفاده میکنم. مراقب خودت باش ممنون تا از شما. برنامه بعد و ممنونم از عزیزانی که تا الان با ما همراه بودن. شبتون بخیر، خدا نگهدار. شب شما هم بخیر، خداحافظ شما.